نه کار چیه؟ جارو سنو ندادی آخر سن آخر اسماعیل نه اسماعیل هستون شما آموز بود this sounds دیگه بدنه کار نشد شد بار باری لعنت خسته هم نباشی حالا شما زالی کار زدی دایی رسول به من همه میگن دایی رسول اسمش آقای رسول اسماعیل زاده دوستش داره باش صحبت میکنیم بخاطر دوست داشتنه اینجا بگیره تعدیلا دیگه جای دیگه شو نرشته خب برم آلمان